خب توی این ویدیو میخوام کاربرد خازن، انواع خازن بهتون توضیح بدم. خازن ها عضو مهمی توی الکترونیک هستن که وظیفه اصلی خازن ها ذخیره انرژیه. وقتی که دو سر یک خازن رو با یک اختلاف پتانسیل یا ولتاژ وصل میکنید، بار الکتریکی توی صفحات خازن ذخیره میشه. در صورتی که مدار بهش نیاز داشته باشه به مدار برمیگردونه. خازن ها انواع و شکل های مختلفی دارن که شما میتونید اینجا انواع و شکل های مختلف خازن ها رو ببینید، اما اصول کار همه این خازن ها یکیه و یه جوره. نمیخوام خیلی سخت کنم یا توضیح تخصصی بدم، میخوام خیلی ساده به موضوع خازن و انواع و کاربرد و تست خازن ها ESR و ESL خازن بپردازیم. به طور کلی بخوام در مورد خازن ها توضیح بدم، دو صفحه هم اندازه و موازی با فاصله خیلی کم که بینشون هست میشه خازن. به این صورت دو صفحه که هم موازیه با هم اندازهشون یکیه و یه فاصله بینشون وجود داره. حالا ظرفیت خازن بستگی به چی داره؟ ظرفیت خازن یا همون مقدار فضایی که توی خازن هستش، یا همون مقدار فضایی که خازن میتونه توی خودش انرژی الکتریکی رو یا همون اختلاف پتانسیل الکتریکی رو توی خودش ذخیره کنه، با مساحت صفحات رابطه مستقیم داره. یعنی هرچی مساحت صفحات بیشتر باشه ظرفیت خازن بیشتر میشه. هرچی فاصله این صفحات با هم دیگه به هم نزدیکتر باشه ظرفیت خازن بیشتر میشه و هرچی این فاصله از هم دورتر باشه ظرفیت خازن کمتر میشه. با تغییرات اندازه و فاصله از یه جایی به بعد باعث سوختن خازن میشه. برای اینکه خازن نسوزه از یه ماده عایق به نام دی الکتریک و قرار دادنش بین صفحات خازن میشه هم ظرفیت خازن رو افزایش داد و هم جلوی سوختن خازن رو گرفت. حالا انتخاب این خازن که شما از چه خازنی استفاده کنید بستگی به مدار داره. اینکه خازن چجوری توی مدار استفاده میشه و چه عملکردی داشته باشه تعیین میکنه که از چه خازنی استفاده کنیم. بعضی از خازن‌ها عملکرد بهتری نسبت به بقیه خازن‌ها دارند و توی بعضی از مدارها ترجیح داده میشه که از اون خازن استفاده بشه و از یه خازن دیگه در جای دیگه و در قسمت دیگه ای استفاده بشه. واحد اندازه‌گیری خازن فاراد هستش که با F نشون میدن. یک فاراد خیلی عدد بزرگی میشه. پس ظرفیت اکثر خازن‌ها در محدوده میلی فاراد یا میکرو فاراد یا نانو فاراد و یا پیکوفاراد هستش. به طور معمول از این ظرفیت ها استفاده میشه. حالا میریم انواع خازن ها رو بررسی میکنیم که ببینیم چه مدل خازن هایی و چه نوع خازن هایی وجود داره. یکی از مدل های پرکاربرد خازن، خازن عدسیه. خازن های عدسی ظاهر خیلی کوچیکی دارن و شکلشون شبیه عدسه. پولاریته مثبت و منفی ندارن و بهشون خازن بدون قطب هم میگن. ظرفیتشون بیشتر پیکوفاراد یا نانوفاراد هست. البته با توجه به سایزشون ظرفیتشون تغییر میکنه. روی خازن ها عددی نوشته شده که ظرفیتشون نشون میده و اگر ظرفیتش به صورت پیکوفاراد باشه، به این صورتی که اگر مثلا روی خازنی نوشته بود 103، ظرفیت خازن میشه 10 و به جای این سه تا صفر قرار میدید که ظرفیتش به صورت پیکوفاراد میشه 10,000 پیکوفاراد. روش دیگه اندازه‌گیریش اینه که مولتیمتر رو روی حالت خازنی قرار میدید و به راحتی میشه مقدار خازن رو اندازه گرفت که جلوتر روش اندازه‌گیری خازن هم بهتون توضیح میدم. یکی دیگه از مدل‌های خازنی که وجود داره خازن سرامیکیه که این خازن هم خازن بدون قطبه و قطبیت مثبت و منفی نداره و فرقی نمیکنه که شما دو سر خازن رو به کدوم پولاریته وصل بکنید. خازن‌های سرامیکی که جنس دی الکتریکشون از سرامیکه و چون ثابت دی الکتریک سرامیک بالاست، اینو خازن‌ها عایق خیلی خوبی هستن و میتونه ظرفیت‌های بالا رو در حد میکروفاراد در ابعاد کوچیک هم ساخت و هم استفاده کرد و همینطور ولتاژ کاری این خازن‌ها بالاست، نزدیک 630 ولت 650 ولت ولتاژ کاری این خازن‌هاست. خازن‌های الکترولیتی یا همون شیمیایی برخلاف خازن‌های عدسی دارای قطب مثبت و منفی هستند و معمولا در رنج‌های میکروفاراد تولید میشن که روی این خازن رو اگه با دقت نگاه کنید میبینید که 1000 میکروفاراد ظرفیت این خازن نوشته شده. همینطور که ظرفیت خازن نوشته شده، ولتاژ کاری خازن هم نوشته شده مثلا 35 ولت، یعنی ولتاژی که این خازن میتونه تحمل کنه تا 35 ولته. و توی مدار وقتی که دارین ازش استفاده میکنین باید بهش توجه داشته باشید که
ولتاژ کاری یا اون قسمتی که از مدار که داره این خازن استفاده میشه بیشتر از 35 ولت نباشه. این خازن ها انواع مختلف الکترولیتی، آلومینیومی و تانتالیومی هستن که از مهمترین کاربرد این خازن ها در مدار یکسو کننده دیودی به عنوان فیلتر و کوپلینگ در مدار بایاس ترانزیستورها استفاده میشه. یه نکته دیگه این که روی خود این خازن ها یه نواری وجود داره مخالف رنگ خازن هستش و روش علامت منفی داره که نشون میده پایه منفی خازن کجاست که شما باید رعایت کنید. و یه چیز دیگه این که پایه های خود خازن بلند و کوتاه داره که پایه کوتاه میشه منفی و پایه بلند میشه مثبت که باید حتما توی لحیم کاری دقت کنید و اشتباه نکنید. در صورتی که اشتباه کنید باعث سوختن خازن مطمئنا میشه یا باعث ترکیدن خازن میشه. روی خود برد هم این قسمت مثبت و منفی خازن یه جوری علامت گذاری شده که شما این قسمت با دقت اگه نگاه کنید اینجا یه هاشوری وجود داره که نشون میده منفی خازن هستش و این قسمت بدون علامت یعنی مثبت خازن. خازن‌های کاغذی به علت کوچیک بودن ثابت دی‌الکتریکش ابعاد خیلی بزرگی دارن، اما مزایای این خازن‌ها استفاده توی ولتاژها و جریان‌های خیلی بالاست. اما خازن‌های پلاستیکی نسبت به تغییرات دما حساسیت خیلی زیادی ندارن، برای همین کاربردشون تو مداراتی که احتیاج به خازن با ظرفیت ثابت نسبت به حرارت هستش و توی تغییرات دما ظرفیت خازن تغییر نکنه. پس میشه توی جاهایی که حرارت خیلی بالایی داشت از خازن‌های پلاستیکی استفاده کرد. یکی از معروف‌ترین دی‌الکتریک هایی که توی این خازن‌ها استفاده میشه پلی استایرنه که معروف به خازن‌های پلی استر هستن. خازن‌های میکا نوع دیگه‌ای از خازن‌ها هستن که ظرفیتشون تقریبا تا 1 میکروفاراد هستش. یکی از مهمترین ویژگی‌هاشون اینه که ولتاژ کاریشون بالاست و طول عمر خیلی بالایی دارن و کاربردشون تو مداراتی که فرکانسشون خیلی بالاست. خازن‌های روغنی و گازی بیشترین کاربرد رو توی صنعت برق و توی مدارهای الکتریکی برای راه‌اندازی یا اصلاح ضریب قدرت دارن. شما این خازن‌ها رو میتونید توی موتورهای الکتریکی و توی راه‌اندازی موتورهای الکتریکی ببینید که از خازن‌های روغنی و گازی استفاده میشه. یکی دیگه از خازن‌هایی که خیلی جذابه خازن‌های متغیره. قبلا بهتون توضیح دادم که با 3 تا فاکتور میشه ظرفیت خازن رو تغییر داد. وقتی که فاصله بین صفحات رو کم و زیاد کنیم یا مساحت صفحات رو تغییر بدیم یا نوع دی‌الکتریک رو تغییر بدیم، با این 3 تا فاکتور میشه ظرفیت خازنی رو تغییر داد. نحوه عملکرد خازن متغیر تغییر سطح مشترک صفحات خازن یا اینکه تغییر ضخامت دی‌الکتریک. ظرفیت یک خازن نسبت مستقیم با سطح مشترک دو صفحه خازن داره. خازن‌های متغیر معمولاً از نوع عایق هوا یا پلاستیک هستن. خازن‌هایی که ظرفیتش به وسیله یه دسته متحرک یا همون محور تغییر میکنه وارایبل میگن و نوع دیگر که با وسیله پیچ‌گوشتی انجام میشه به اون تریمر میگن. بازه تغییر ظرفیت‌های خازن‌های وارایبل از 10 تا 400 پیکوفاراد و تو خازن‌های تریمر از 5 تا 30 پیکوفاراد تغییر میکنه. عمده کاربرد این خازن‌ها در گیرنده‌های رادیویی برای تنظیم فرکانس ایستگاه رادیویی. عموماً برای قرار دادن خازن توی مدار 3 تا چیز خیلی مهمه که شما باید به اون 3 تا چیز توجه داشته باشید. اول اینکه نوع خازن از چه جنسی استفاده میشه و بیشتر به نوع قرارگیری اون توی مدار بستگی داره. دومی که ولتاژ خازن که ولتاژ کاری خازن رو نشون میده که اینجا شما میتونید ببینید که روی این خازن ولتاژ کاریش 630 ولت نوشته شده و روی این خازن ولتاژ کاریش 100 ولت نوشته شده. این خازن 250 ولته و این خازن هم که میبینید 300 ولت. پس ولتاژ کاری خازن که نشون میده ولتاژ مجازی که شما توی مدار میخواید استفاده کنید چقدره رو باید حتما در نظر بگیرید. و اما اگر روی خازنی نوشته نبود که ولتاژ کاری خازن چقدره، مقدار پیش‌فرض خازن 50 ولت، پس اگر نوشته نبود 50 ولت ولتاژ کاری این خازنه. سومین چیزی که شما باید در نظر بگیرید ظرفیت خازنه که اینجا یه خازن 3300 میکروفاراد داریم و اینجا هم روی این خازن مثلا نوشته شده 1000 میکروفاراد یا روی این خازن 3300. این خازن هم خازن 3300 میکروفاراده. روی این خازن هم
مقدارش نوشته شده 15 صدم میکروفاراد.